این دستگاه‌هایی که روی این تابلوهای برق می‌بینید اسمشون هست دستگاه ترموستات دیجیتال صنعتی مارک لومل مدل RE70. این دستگاه میتونه با استفاده از یک سنسوری که بهش وصل میشه دمای یک محیط یا یک دستگاه رو کنترل بکنه. ببینید دوستان، اینجا الان ترمینال هاش مشخص میشه. ترمینال 13 و 14 ورودی برق 230 ولت، یعنی پاور این دستگاه. شما کافیه یک برق 230 ولت به این دوتا ترمینال وصل بکنید. ترمینال های 1 تا 5 میشه ورودی های سنسور که میتونه هم ترموکوپل بهش وصل بشه یا اینکه مثلا سنسور RTD. ترمینال 7 و 8 برای ارتباط با PLC هستش که سیم RS485 بهش وصل میشه. ترمینال های 9 تا 11 میشه خروجی رلی، به این صورت که ترمینال شماره 11 میشه کام مشترک و ترمینال های 9 و 10 میشه خروجی ها. فرض کنید یه سنسور داریم مثل سنسور PT100 یا ترموکوپل نوع کا، میایم وصل میکنیم روی این ترموستات. اگر سنسور PT100 داشته باشیم این سنسورها 3 سیم هستن. یه سیمشو باید بزنیم به ترمینال 3، یه سیمشو باید بزنیم به ترمینال 4 و سیم دیگهش هم باید بزنیم به ترمینال 5. اگه ترموکوپل نوع کا داشته باشیم یه سیمشو میزنیم به ترمینال شماره 1 و سیم بعدیش هم میزنیم به ترمینال شماره 2. ببینید اینجا روی لیبلی که روی این ترموستات هست مشخص کرده 1 و 2 به چه صورت هست، 3 و 4 و 5 هم به چه صورت هستش. حالا میریم سراغ رله ها. کافیه که یک فاز به اون ترمینال 11 وصل بکنیم و بر اساس تنظیماتی که روی این ترموستات اعمال میکنیم ما این جریان فاز رو تو خروجی های ترمینال های 9 و 10 داشته باشیم و بیایم با استفاده از اینها مدار فرمانمون رو طراحی بکنیم و با استفاده از اینها به کنتاکتورها، المنت‌ها و فن‌ها فرمان بدیم. حالا ما میخوایم یه دستگاه صنعتی خوشکن درست بکنیم. قراره که تو 400 درجه سانتیگراد یه کاری برای ما انجام بده. این دستگاه یه المنت داره و 2 تا فن. عملکردش هم به این صورتی که با یک دکمه آن آف قراره که خاموش و روشن بشه. یه دونه ترموستات تابلوی لومل میخوایم بذاریم براش، یک سنسور هم بهش وصل بکنیم که این دمای 400 درجه رو برای ما ست بکنه. وقتی دستگاه توسط اپراتور روشن میشه اون ترموستات با استفاده از اون سنسور یک کنتاکتور مگنت میکنه و باعث میشه که المنت سه‌فاز ما روشن بشه. بعد از 5 ثانیه باید یک فن روشن بشه و هوای گرم رو داخل محفظه اون دستگاه تزریق بکنه. این فرایند ادامه پیدا میکنه. ترموستات مرتب داره عمل میکنه به صورت اتوماتیک. اون کنتاکتور رو خاموش و روشن میکنه و المنت خاموش و روشن میشه، فن هم روشن و خاموش میشه و باعث میشه گرمای اون محفظه دستگاه رو 400 درجه بمونه و اون فرایند خشک کردن انجام بشه. حالا اپراتور متوجه میشه اون ماده‌ای که داخل اون محفظه دستگاه قرار داده به اندازه کافی خشک شده، میاد و دستگاه رو خاموش میکنه، دکمه آفش رو میزنه. بعد از 5 ثانیه فن دوم روشن میشه و این فن شروع میکنه به خنک کردن محفظه داخلی دستگاه. اگر روش تنظیم و کانفیگ این ترموستات لومل رو خواستید یه پیام بهم بدید تا روشش رو براتون ارسال بکنم. این فرایندی که به شما گفتم نیاز به یک مدار فرمان داره. من مدار فرمان این دستگاه برای شما طراحی کردم توی شبیه ساز بندارات برق صنعتی سیمورلی. بعد شبیه سازیش میکنم تا شما خوب بتونید این مدار رو یاد بگیرید. اول تجهیزات به کار رفته رو به شما معرفی بکنم. این همون دکمه آن و آفه. این هم میشه تیغه باز اون ترموستات شماره 1مون که قراره اون محفظه دستگاه رو روی
400 درجه سانتیگراد ست بکنه. مثلا میتونیم از ترمینال های 9 و 11 استفاده بکنیم. این هم میشه کنتاکتوری که قرار المنت اون دستگاه رو روشن بکنه، یه المنت سه‌فازه. این هم یک تایمر آن دیلی هست و این هم تیغه باز همون تایمر. این هم میشه کنتاکتور فن شماره یکمون که قرار هوای گرم و داخل محفظه دستگاه تزریق بکنه. این هم یک تایمر آف دیلی و این هم کنتاکتور فن دوم که قرار این دستگاه رو برای ما خنک بکنه. و این هم میشه ترموستات، به حساب یکی از رله‌های ترموستات شماره 2 ما که قرار دستگاه ما رو روی 50 درجه سانتیگراد ست بکنه که زمان خاموش کردن دستگاه این دستگاه خنک بشه. و این هم یک تیغه بسته از تایمر آف دیلی. الان میخوام این مدار رو برای شما شبیه سازی کنم تا شما عملکردش رو ببینید و ببینید من چطور این دستگاه رو طراحی کردم، این مدار رو چطور طراحی کردم. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنم، ببینید جریان فاز تا کجا اومدش. خب حالا اپراتور میخواد دستگاه رو روشن بکنه، کافیه که اون دکمه آن آف تحریک بکنه، دکمه آنو بزنه و دستگاه ما روشن بشه. الان ببینید ترموستات شماره 1 ما که روی 400 درجه سانتیگراد تنظیم شده فعال میشه و میاد اون تیغه های 9 و 11 رو به همدیگه متصل میکنه. این الان میشه همون ترموستات ما که فعال شد. بلافاصله کنتاکتور المنت روشن میشه و بعد از 5 ثانیه کنتاکتور فن روشن میشه با استفاده از تأخیری که ما با استفاده از این تایمر آن دیلی بهش دادیم. یه بار دیگه انجام بدم دوستان، ببینید دستگاه رو خاموش میکنم و حالا یه بار دیگه شبیه سازی شروع بکنم. ببینید الان این تایمر فعال شد و وقتی به 0 برسه فن ما روشن میشه. الان فن این دستگاه هم روشن شد. حالا داره چه اتفاقی میافته؟ دما میخواد از 400 درجه رد بشه، ترموستات عمل میکنه و دستگاه خاموش میشه. دوباره این فرایند تکرار میشه، دما میره زیر 400 درجه، دوباره ترموستات عمل میکنه، کنتاکتور المنت روشن میشه. بعد 5 ثانیه کنتاکتور فن 1 ما روشن میشه و این فرایند ادامه پیدا میکنه. ببینید این کنتاکتور فن شماره 2 که وظیفش روشن کردن فن خنک کننده هستش تو این فرایند روشن نمیشه. من الان ببینید این دستگاه رو خاموش میکنم، یعنی وقتی ترموستات شماره 1 عمل میکنه این کنتاکتور فن ما روشن نمیشه تا موقعی که این دستگاه توسط اپراتور خاموش بشه. این شرایط ادامه پیدا میکنه، مرتب دستگاه داره اتوماتیک میشه و خاموش و روشن میشه تا زمانی که اپراتور متوجه بشه که اون ماده‌ای که داخل محفظه قرار داده دیگه به اندازه کافی خشک شده. حالا میخواد دستگاه رو خاموش کنه. ببینید من این کار رو انجام میدم، دکمه آف رو میزنم و بلافاصله میرم سر فن دوم. ببینید چه اتفاقی میفته. بلافاصله تایمر آف دیلی عمل میکنه و باعث میشه که جریان به ترموستات شماره 2 ما برسه، ترموستاتی که ما روی 50 درجه سانتیگراد ست کردیم. وقتی که این جریان به ترموستات شماره 2 برسه، ترموستات شماره 2 میبینه که دما روی 400 درجه است، بلا فاصله فعال میشه و باعث میشه کنتاکتور فن شماره 2 ما روشن بشه و شروع کنه به خاموش و سرد کردن محفظه این دستگاه و انقدر این فن کار میکنه که دما برسه به 50 درجه سانتیگراد. همین که دما به 50 درجه سانتیگراد برسه ترموستات هم خاموش میشه و فرایند خنک کردن دستگاه هم متوقف میشه.
اگر تا به حال عضو کانال من نشدید دکمه سابسکریپ یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر ویدیوهای بعدی من باشید و اگر روش تنظیم این ترموستات رو خواستید حتما بهم پیام بدید تا براتون ارسال بکنم.